زن داداش، وای چرا گریه میکنین؟ زن داداش بسه. باشه وایسین من براتون میارم. دخترم. ظفر پسرم، پاشو، یالا بلند شو، زود باش، باید با اقبال بری. کجا برم؟ سر زمینا و کارخونه. چرا؟ وای پسر دیوونه شدی؟ میپرسه چرا؟ باید باهاش بری تا کارا رو یاد بگیری دیگه. چرا الکی باید این همه سختی به خودم بدم؟ خب پسر از الان باید بری کارا رو یاد بگیری، بفهمی. گرفتاری شدیم و بذار بخوابم. وای خدا، مگه تو نشنیدی؟ میگن هر کی که خوابه روزیش به آبه. چت شده؟ میخوای همه چی از دست بدی؟ شما میخواین من مثل بهادر بشم؟ زیر دست دایی؟ وای خدا نکنه. تو و اون بهادر احمق قابل مقایسه نیستی. تو خواهرزاده اقبالی و اونم دومادشه. بس حاضر جوابی نکن. زود باش بلند شو، حاضر شو. من به اقبال گفتم امروز باهاش میری سر کار. این دیگه چه مصیبتیه؟ امروز برات مصیبته، اما فردا دعام میکنی. یادت باشه اگه به حرفم گوش ندی اقبال همه چیو به اسم نوفل میکنه. تو این خونه خوابیدن حرومه. بذار همینجا بمونه. اینو بگیر. برام یه لیوان چای بیار. از دست این پسر. داری کجا میری؟ صبح خیر. پرسیدم کجا میری؟ برای کار تو میرم. برای کدوم کارم؟ شماره عمو سراج رو پیدا کنم. چطوری شمارش رو پیدا میکنی؟ اون مشکل خودمه. تو صبونتو بخور. به رافعه بگو برات بیاره. و کی برمیگردی خونه؟ چرا؟ من همینجوری پرسیدم. آره، همینطوری پرسیدی. این دل گاهی الکی متوهم میشه. زودتر این مشکل حل کن بهادر. من دیگه نمیتونم اینجا بمونم. بهادر، کیف تو جا گذاشتی. گیتی بیا اینجا دخترم. عروسم سلامت باشی.
آها، با بهادر حرف میزدی؟ من با دخترم باید همون دختری که آبروی ما رو برد هان؟ یه چیزی رو فراموش نکن نفیسه، با خدمتکارا حرف نمیزنن. اون لیوانو بده. حالا چطوری اینو بریزم؟ اوف خدا رعنا، گاهی خودت کارتو انجام بده دیگه. بیا این داخل زن داداش. داداش بهادر گفت بپرسم ازتون صبحونه چی میخورین. خب بگیم چی میخورین؟ املت درست کنم یا چایی؟ نه، فقط اومدم آب بخورم. الان براتون آب خنک میارم. خیلی ممنون. رعنا به نظر میرسه از هم عصبانی. اون اخلاقش کلن اینجوریه. نه، الان داشت باید حرف میزد وقتی منو دید رفتارش عوض شد. راستش زن داداش، شما و داداش بهادر ازدواج کردین، واسه همین خاله دیگه نمیخواد جمشید و رعنا با هم ازدواج کنن. اما خالت برای چی مخالفت کرده؟ خاله میخواست داداش بهادر با نارین ازدواج کنه، ولی دیگه ممکن نیست. پس واسه همین ازدواج اونا به هم خورد. مگه بهادر از نارین خوشش میاد؟ به هیچ وجه. اون اصلا از نارین خوشش نمیومد و نمیخواست با نارین ازدواج کنه. این فقط تصمیم بزرگترا بود. شما نگران نباشین زن داداش، همه چی درست میشه. به من بگو گیتی، نگو زن داداش. سلام شاکره. بهادر تو اینجا؟ یه خواهشی ازتون داشتم. از من چه خواهشی داری؟ این شماره منه. اینو به نفیس خانم بدین و بهش بگین که با این شماره تماس بگیر. در ضمن شاکره، توی خونه به کسی نگو این شماره رو بهت دادم. خدا نگهدار. حرفمو گوش کن. یه لحظه. رعنا، اون چمدونو بیار. بیا بشین. یه امانتی داری که پیش منه، اما تو انداخته بودیش بیرون و من برات برش داشتم. بگیر، اینو ببر اتاقت. من نمیخوامش، پیش شما باشه. دختر چرا پیش من باشه؟ مامان تو برات فرستاده، با چه حقی برش دارم؟ درسته ما مثل شما پولدارا نیستیم، اما چشممون به مال کسی نیست. بیا، بردار ببرش. تو و بهادر تو هر وضعیتی که ازدواج کردین الان اینجایی.
پس خودتو با شرایط و قوانین این خونه وقف بده دختر. بهادر خیلی پسر خوبیه، با مسئولیت و خیلی مهربون و رئوفه. به هر حال مواظب شوهر بودن و عشق ورزیدن بهش اولین مسئولیت یه زن شوهر داره. فهمیدی دیگه نه؟ محبت، عشق، شوهر. تو به اسم ما دقت کردی حالا؟ جایی که حمزه تمام میشه از اونجا تازه حاله شروع میشه و جایی که حاله تمام میشه از اونجا حمزه شروع میشه. कोई तो हो मेरा अपना कोई तो सहारा हो गम मेरे ठहर तो जाए कोई किनारा हो. جلوی چشام از تلفن شماره بهادر رو حذف کرد. اون چه فکر میکنه؟ اینجوری من گیتی رو فراموش میکنم. زن داداش یه چیزی بگم. داداش اقبالم اندازه شما ناراحته، فقط احساساتشو بروز نمیده. نه خیر، اشتباه فهمیدی. اقبال از درونم مثل ظاهرش سنگدله. حالا به هم بگو چی کار کنم؟ چطوری با گیتی حرف بزنم؟ اگه به فضل‌الدین یا کریم چیزی بگیم اونا به داداش اقبال و منور میگن و منورم نمیذاره دست به گوشیش بزنم و خونه بهادرم که به هیچ وجه نمیتونیم بریم. سلام علیکم خانم. علیک سلام. چرا انقدر دیر کردی؟ راستش خانم امروز یه خورده دیرم شد. خانم امروز صبح بهادر خونمون اومده بود. گفت این شماره رو به شما بدم و بگم لطفاً باشون تماس بگیرین. دیدین زن داداش؟ دوست داشتن شما واقعیه. واسه همین خدا راهو براتون هموار کرد. برم تماس بگیرم. تو خیلی کار خوبی کردی گیتی. اینکه وسایل نفیس خانمو قبول کردی. چون مامانت به زور این چمدون رو به هم داد، فهمیدی؟ و الان نمیخواستم بگیرمش. مامانت یعنی چی؟ یا بگو مامان یا خاله. کار چی کار کردی؟ دارم تلاش میکنم. حالا منتظرم ببینم چی میشه. تماس بگیرین زن داداش. خانم من براتون چایی درست کنم؟ نه خیر، اگه خواستیم خودمون درست میکنیم. تو برو بخواب، دیر وقت شده. هرچی شما بگین.
تو هیچ تلاشی نمی کنی، فقط داری زمان هدر میدی و منو میخوای مجبور کنی که اینجا بمونم. سلام. من حالم خوبه. شما چطورین؟ گیتی چطوره؟ میتونم باهاش حرف بزنم؟ بله. میخواد باهات حرف بزنه. نخیر، من با هیچ کس تو اون خونه حرفی ندارم. الان دستش بنده. که اینطور درسته. یه خواهشی ازتون داشتم. خب بگو. تو گوشی اقبال خان شماره آقا سراجه که پسر عموی جهان‌آرا خانومه. شما که میشناسینشون نه؟ آره یه بار اسمشو شنیدم. تو با شماره اون چه کار داری؟ در واقع گیتی میخواد جهان‌آرا خانومو ببینه. اون نمیخواد منو ببینه. فقط باهاتون قهره. شما که میشناسینش. بچه ها اینجوری هن دیگه. با اونی قهر میکنن که بیشتر از همه دوستش دارن. خیلی خوب حرف میزنی. با گیتی هم همینجوری حرف میزنی؟ فقط واسم دعا کنین. باشه. چیه؟ چرا جلو راه هم وایستادی؟ پسر یه چاقالو، من تو رو از کار حرف بزن. پس تا کی میتونم منتظر شماره آقا سراج باشم؟ تلاشمو میکنم. یه بار قبلا هم به گوشی اقبال دست زدم و اونم گیرم انداخت. حالا به خاطر گیتی یه بار، بازم یه بار. فردا باهات تماس میگیرم. چی شد؟ گفت تا فردا. بازم فردا. خواستم امروز من به برادر شوهرم رسیدگی کنم. چطوری؟ چرا دارین شرمندم میکنین؟ شما و مامان خیلی مواظب من بودین. آره، چرا مراقب تو نباشیم؟ خب نگرانتیم. آب میوه یا سوپ؟ نه شما بشینید، من خودم برمیدارم. لطفاً شما بشینید. یه چیزی بهت بگم سمیر؟ بله بگین. ببین سمیر، وقتی آدم یه چیزی رو از دست میده اون وقت کمبود اون چیز تا آخر عمر اذیتش میکنه. اما اگه اون آدم اینو بفهمه که اون کمبود براش ضرر داشته یا فایده، اون وقت میزان اذیتش کمتر میشه. ببخشید زنده داشت، منظورتون؟ من میدونم که تو گیتی رو دوست داشتی و حتی میخواستی باهاش ازدواج کنی. امروز که توی این وضعیت هستی دلیلش هم ازدواج گیتیه. زنده داشت، شما اشتباه فهمیدین، همچی چیزی نیست. اگه نمیخوای به هم بگی این بحثش جداست، اما من همه چی رو میدونم. شما چی میخواین بگین؟ ببین سمیر، من باهات واضح و رو راست حرف میزنم. حالا چه خوشت بیاد چه خوشت نیاد، گیتی برادر زاده منه.
اما این واقعیته که اون هر روز با پسرا ملاقات میکرد و باهاشون دوست میشد و میرفت بیرون تفریح. به خاطر همین کاراش داداش اقبال خیلی نگرانش بود و با دیدن همین رفتاراش تصمیم گرفت که گیتی با ظفر ازدواج کنه. اما گیتی که محض رضای خدا سمیر، حداقل دیگه تو از رفتارای گیتی در مقابل من دفاع نکنی واسط بهتره. من گیتی رو میشناسم و یه عمر باهاش زندگی کردم. حتی من میگم هر اتفاقی افتاد خوب شد. اصلا تو یه زندگی طولانی رو پیش رو داری سمیر. تو هم الان باید با یکی دیگه ازدواج کنی. نه خیر زنده داشت، شاید گیتی اینجوری باشه اما من اینجوری نیستم. من توی قلبم نمیتونم کس دیگه ای رو جا بدم. من احساستو درک میکنم. شاید یه ذره زمان ببری اما فراموشش میکنی. گیتی و اقبال خان خیلی با هم دیگه مشکل دارن. گیتی در حسرت اینه که محبت و توجهش رو جلب کنه. وقتی اون محبت از اون سمت گیرش نیومد پس اون همون محبت رو تو بقیه دنبالش گشت. کسی که میمیره زیر خاک میره و دیگه بر نمیگرده مادر جون. اما یه آدم زنده رو همینجوری بکشن خیلی سخته مادر جون. تو یه زن بیوه هستی، باید اینجوری لباس بپوشی. بهتر از بیوه زندگی کردن زن بهتر خودکشی کنه. خب کدوم خواهر قشنگم برام چای درست میکنه؟ به زن قشنگت بگو اون برات چایی درست میکنه. خب همیشه شما دوتا واسم چای درست میکردین، یعنی الان یهویی واسهتون غریبه شدم؟ داداش من براتون چایی درست میکنم. رافع یه لیوانم واسه گیتی درست کن. ازم عصبانی؟ ببین رنا، ما تو زندگیمون خیلی رویاها داریم، خیلی خواسته ها داریم، ولی همونی نصیبمون میشه که توی تقدیرمون هست. گاهی وقتا تقدیر همونی و نصیبمون میکنه که رویا و خواهشش رو داشتیم، ولی گاهی وقتا اینطور نمیشه. تو که به خواستت رسیدی. تو چی فکر میکنی؟ اینجوری که تو اطراف گیتی میچرخی خب حتما به خواستت رسیدی؟ آره شاید، اما یکی از گیتی بپرسه که اون خواستش چی بوده. به هر حال بازم اگه من و گیتی ازدواج نکردیم، رنا، اگه جمشید توی تقدیرت نباشه یعنی نیست دیگه. سعی نکن به من توضیح بدی بهادر. این چیزا رو به این خاطر میگی چون خودت به خواستت رسیدی. نمیدونم به خواستم رسیدم یا خواستم نابود شد، حرفی ندارم.
اومده منو نصیحت کنه. خوشحال باش. توی این زندون؟ از این زندون آزاد میشی. شماره آقا سراجو پیدا کردم. ازش آدرس جهان‌آرا خانومو کامل بگیر. بیا. الو، عمو سراج، من دختر جهان‌آرا هستم. شما یادتونه چند روز پیش بهم آدرسش رو داده بودی؟ دیگه بودنم تو این اتاق اذیتت نمیکنه. این آخرین شبیه که مجبورم. فردا باری همیشه از اینجا میرم. اگه جهان‌آرا خانم تو رو تو خونش قبول نکرد چی؟ ها؟ تو چرا حرفای منفی میزنی و میخوای خوشحالی ما از بین ببری؟ نه خیر. فرض کن. من همچین مزخرفی یا حتی نمیخوام فرض کنم. فهمیدی؟ پس تو با من دوباره بر نمیگردی؟ من دیوونم که توی این خرابه دوباره برگردم؟ مشکلت با این خونه چیه؟ من با این خونه نه، بلکه هر چیزی که به تو ربط داشته باشه مشکل دارم. الانم بخواب. فردا برای کراچی باید صبح زود بیدار بشی. منظورت چیه؟ به هم بگو. بزرگترین مشکل تو حل کردم ولی تو با هم مشکل داری؟ خودتو چی فرض کردی؟ تو از اینجا هیچ جایی نمیری. من کارمند بابات بودم ولی الان نیستم. بهادر،